آدمک خسته شدی؟ از چه پریشان حالی؟ پاسی از شب که گذشته است چرا بیداری؟ آن دو چشم پر غم را به کجا دوخته ای؟ دلت از غصه سیاه است چرا سوخته ای؟ تو که تصویرگر قصه فردا بودی، تو که آبی تر از آن آبی دریا بودی، آدمک رنگ خودت را به کجا باخته ای؟ کاخ امید خودت را تو کجا ساخته ای؟ آخرین بار که بر مزرع من باریدم روی دستان تو من شاپرکی دیدم. تو چرا خشک شدی؟ او چرا تنها رفت؟ من که 1 سال نبودم چه کسی از ما رفت؟ این سکوتت که مرا کشت صدایی تر کن. این منم آبی باران تو مرا باور کن. باور از خویش ندارم که چنین میبارم. بگذر از این تن فرسوده کزان بیزارم. نه دگر بارش تو قلب مرا سودی هست، نه برای تب من فرصت بهبودی هست. آن که پروانه شدن را ز من آموخته بود، دلش انگار به حال دل من سوخته بود. شاپرک رفت، دلی مرد، عزا برپا شد. رفت و انگار دلم مثل خدا تنها شد. آری این بود تمام من و این بیداری. جان باران چه شده؟ از چه پریشان حالی؟ برو که آدمکی منتظر باران است، او که با شاپرک قصه ما خندانه است. من و این مزرعه هم باز خدایی داریم.